مسئله 4.25. توی این مسئله یک قاب داده شده که 4 تا عضو A, B, C, D داره و 2 تا کابل هم وسط این قاب یا خرپا هست. میگه که این کابل هایی که وسط قرار گرفته، کابل AC و کابل BD، فقط تحت کشش کار میکنن. کابل میدونیم تحت فشار کار نمیکنه و اگر کابل فشار بدید خب مچاله میشه. میگه که در حالت A و حالت B اگر نیروها قرار داشته باشن، در حالت A و حالت B کلیه نیروها رو توی اعضا به دست بیارید بر حسب مقدار L نیروی وارده. خب از قاب مشخصه که وقتی که این خرپا یا قاب رو اگر نگاه بکنید، مشخصه که این خرپا اگر بخواد تغییر شکل بده به این شکل تغییر شکل میده و مشخصه که این کابل BD عملا تحت فشار قرار میگیره و حذف میشه. پس کابل BD رو ما اصلا نداریم، یا فرض کنید که کابل BD اصلا نیست. خب قبل از اینکه بریم سراغ حل مسئله، بهتر عکس‌العمل تکیه‌گاه ها رو حساب کنیم که در طول حل مسئله به دردمون میخوره. تکیه‌گاه D یه تکیه‌گاه غلطکی هست. من به این وسیله اینجا یه عکس‌العمل میذارم. عکس‌العمل D اسمشو بذارم FD. تکیه‌گاه A هم به همین ترتیب یه عکس‌العمل FA اسمشو بذارم IX. اینجا هم اسمشو بذارم DX، بهتره این DX. اینجا هم IX رو خواهیم داشت و یه عکس‌العمل هم به این شکل خواهد داشت، اسمشو بذارم IY. خب اگر که سیگما M حول نقطه A رو من بنویسم برابر با 0، میشه L ضرب در یا نیرو ضرب در فاصله که 4D هست برابر با، تفاوتی هم نمی‌کنه که L کجا باشه، چه بالا باشه چه پایین باشه. حول A وقتی گشتاور میگیریم میشه L ضرب در 4D مساوی با DX ضرب در 3D. فاصله DX تا A میشود 3D ضرب در 3D. پس DX میشود 4 سوم 4L سوم 4L سوم. این مقدار DX. وقتی که مقدار DX بشه 4L سوم، مقدار IX می شود منهای 4L سوم. پس IX جهتش معکوسه. من همینجا جهتش رو معکوس بذارم IX. توی این رابطه، توی این خرپا اگر من سیگما FX برابر با 0 بگذارم، متوجه میشیم که IX با DX برابره و مقدار هر دوتایشون 4L سوم است. سیگما FY رو هم اگر مساوی 0 بذارم، مشخص میشه که مقدار IY بایستی برابر باشه با L. پس این عکس‌العمل تکیه‌گاه ها IX، DX و IY. خب حالا بریم سراغ حل مسئله. توی قسمت الف، توی قسمت A که L این بالا قرار داره، گفتیم که این عضو عملا وجود خارجی نداره یا هیچ کاری انجام نمیده، تحت فشار قرار میگیره. پس BD مقدارش 0 هست در هر صورت. خب اگر که ما به این گره نگاه بکنیم، گره B، میبینیم که نیروی L رو داریم، یه عضوم روبروشه و یه عضوم عمود بر این هست. پس اگر که گره B رو نگاه بکنیم، متوجه میشیم که بایستی نیروی توی AB هم 0 باشه. پس AB رو هم میتونیم تشخیص بدیم که مقدار نیروش 0. این هم از AB. خب دیگه چی؟ اگر به گره D نگاه بکنید، گره D هم یک نیرو بهش وارد میشه، یه عضو روبروشه، یه عضو هم عمود بر اینه. پس اون عضو عمودیه هم بایستی 0 باشه. پس میتونم بنویسم که مقدار عضو AB هم و AD هم برابر 0 خواهد بود. AD هم عملا 0. این سه تا عضو رو 0 داریم. خب دیگه چی داریم؟ اگر به گره B نگاه بکنیم، گره B رو میبینیم که یک نیروی L داریم و یه عضو هم روبروش. پس به راحتی میتونیم تشخیص بدیم که مقدار نیروی داخل عضو CB برابر L هست. پس BC رو هم یا CB رو هم پیدا کردیم. مقدارش رو من بنویسم BC برابر با L. خب پس این عضو رو هم
پیدا کردیم. دیگه چه عضوی داریم؟ اگر گره دی رو نگاه بکنیم متوجه میشیم که از سمت چپ دی ایکس وارد میشه و از روبرو هم عضو سی دی رو داریم. پس مقدار نیرو در عضو سی دی هم برابر با دی ایکس که برگ دی ایکس خودش مقدارش بوده 4L سوم. این هم مقدار سی دی، نیرو توی سی دی. خب تنها عضوی که باقی میمونه، پس سی دی رو هم پیدا کنیم، تنها عضوی که باقی میمونه این عضو در اصل آبی هست. خب میام برای گره سی نیروها رو مشخص میکنم. توی گره سی من اینجا یک نیرو به سمت بالا داشتم، پس اینجا یک نیرو به سمت پایین داریم، اینجا یک نیرو از این سمت، پس اینجا به این ترتیب نیروهاش رو بذارم. یک نیروی افقی داریم به مقدار 4L سوم، یک نیروی عمودی داریم به مقدار L، BC مقدارش L هست، و یک نیرو هم قاعدتاً به این سمت بایستی داشته باشم، از این سمت، که اسمش رو بذاریم مقدار نیروی AC. خب میتونم بیام و تعادل بنویسم در جهت X و Y و مقدار AC رو پیدا کنم. قبل از اینکه مقدار AC رو پیدا کنیم من برم این زاویه رو پیدا کنم، زاویه تتایی که اینجا هست. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل یعنی 3D به ضلع مجاور یعنی به این طول یعنی 4D. پس نسبت 3D به 4D، دیاش ساده میشه 3/4 تتا رو بگیرم، 3 تقسیم بر 4 تانژانت معکوسش رو حساب کنیم میشه 36 و 8 درجه. خیلی حالا میام برای توی این گره سی سیگما اف وای مساویه با 0 رو می نویسم. چی میشه؟ میشه آسی سینوس 36 و 8 برابر با ال. پس میتونم آسی رو هم مقدارش رو پیدا بکنم. میشه 1 تقسیم بر سینوس 36 و 8 میشود 1 و 7. پس مقدار آسی میشود 1 و 7 ال. این هم نیروی توی عضو آسی. این مال وقتی که نیرو توی گره بی قرار داشته باشه. خب نیروها به دست اومد. حالا بریم سراغ وقتی که نیرو پایین تر قرار داره. پس من اینجا رو پاک بکنم، مجدد تجزیه تحلیل رو انجام بدیم. خب حالا بریم مال وقتی که نیرو توی قسمت B به اصطلاح نیرو توی گره C قرار داشته باشه. توی گره C وقتی نیرو قرار داره ببینیم چه اتفاقی میفته. خب اولا این عضو که حذف شده بود وجود خارجی نداشت، پس در قسمت B خواهیم داشت خب مقدار BD که 0 هست در هر صورت، این مقدار BD. خب اگر که مجدد گره ها رو بررسی کنم این عضو هم حذف میشه، AB هم حذف میشه. چرا؟ چون گره B رو اگر توجه بکنید هیچ نیروی در جهت X نداره، پس بایستی AB هم حذف باشه، AB هم 0 و خب هیچ نیروی عمودی هم وجود نداره، پس BC هم 0، پس مقدار BC هم می شود 0. دیگه چی؟ دیگه اگر من بیام و گره D رو بررسی بکنم می بینم که مقدار AD هم حذف خواهد شد. AD هم حذف میشه چون توی گره D ما در جهت X وقتی این عضو رو نداشته باشیم که نیرو وارد کنه، این یکی عضو AD هم نیروی نخواهد داشت چون در تعادل در جهت وایش بایستی 0 باشه. و ضمناً عضو DC هم روبروی این مقدار D قرار خواهد گرفت. پس مقدار نیروی CD یا DC برابر با DX که مقدارش هست 4L سوم به این ترتیب. پس این عضو CD رو هم پیدا کردیم. چی باقی میمونه؟ مجدد این عضو آبیه رو بایستی تحلیل کنیم. خب توی عضو آبی چه خبره؟ اینجا یک نیرو داریم، یک نیرو هم که رو به پایین داریم، مقدار نیروی L هست،
یه نیرو هم از این سمت باید داشته باشم. پس میام و عضو گره C رو تجزیه تحلیل میکنم. گره C توش چه خبر هست؟ یه دونه نیروی L رو به پایین داریم، یه نیرو به این سمت داریم که اسمشو بذاریم AC که مقدارش رو میخوایم، و یک نیرو هم به سمت راست داریم که مقدارش هست DC مقدارش بوده 4L سوم. 4L سوم. خب زاویه رو هم که قبلا پیداش کرده بودیم 36 و 8 دهم بود. خب حالا من میام برای این گره یه سیگما FY مجدد می نویسم. مجدد وقتی سیگما FY رو بنویسیم میبینیم میشود AC سینوس 36 و 8 دهم برابر با L و مثل قسمت قبل شد مقدارش مقدار AC می شود 1 و 7 دهم L. این هم مقدار AC که برای نیرو توی عضو AC مقدارش به دست اومده.